سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک داریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم درباره محیط CLI یا همون کامند لاین میکروتیک صحبت کنیم. ببینیم از کجا میشه به این محیط دسترسی داشت و با اصول اولیه اون آشنا بشیم تا بتونیم بهتر از این محیط استفاده کنیم. ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. CLI یا همون کامند لاین اینترفیس میکروتیک از چند طریق قابل دسترسه. یه روشش رو قبلا دیدین. وقتی ما تلنت و یا SSH میزدیم به روترمون به محیط CLI میکروتیک دسترسی داشتیم. میخوایم چند تا روش دیگه رو معرفی کنیم که از این طریق هم میتونین به CLI دسترسی داشته باشین. یکیش نیو ترمینال توی وین باکس هست. اگه از طریق وین باکس به روترتون وصل بشین، توی اون محیط گرافیکی هم یه قسمتی داره که از طریق اون میتونین به CLI دسترسی داشته باشین و روترتون رو با کامند کانفیگ کنین. مشابه همین محیط رو توی وب فیک دارین، یعنی اگه با مرورگر وصل بشین اونجا هم به ترمینال دسترسی دارین که این خودش قابلیت خیلی خوبیه که شما تو محیط های گرافیکیتون هم همچنان CLI هایو دارین. حتی توی نرم افزار اندرویدی که برای میکروتیک نوشته شده توی اون هم شما دسترسی به محیط CLI رو دارین. بریم با هم دیگه ببینیم به این محیط ها چجوری میشه دسترسی داشت. من اگه نرم افزار وین باکس رو باز کنم، برم تو تب نیبرز، روی IP ادرس روترم که 192.168.2.1 باشه کلیک کنم، برای من خودکار این قسمت کانکت تو پر میشه. یوزر نیمم ادمین بود، پسوردم هم 1 2 3 بود. به روترم وصل میشم. توی روترم من یه قسمتی دارم اینجا به اسم یه دکمه‌ای دارم به اسم نیو ترمینال. اگر روی نیو ترمینال کلیک کنم، محیط CLI میکروتیک رو در اختیار من قرار میده که من میتونم به محیط CLI میکروتیک از این طریق دسترسی داشته باشم و کامنت های مختلفی رو که مد نظرم هست و اینجا وارد کنم. مشابه همین محیط رو گفتیم توی وب فیک هم داریم. بریم ببینیم دسترسی به اون چطوریه. من میام مرورگرم رو باز میکنم، اینجا IP ادرس روترم رو میزنم 192.168.2.1، یوزرنیم پسوردم رو وارد میکنم. توی اینجام اگر نگاه کنم، من باید قسمت ترمینال رو داشته باشم. این بالا روی دکمه ترمینال کلیک میکنم، محیط CLI یا محیط ترمینال اینجا هم دارم. میتونم هر کامندی رو که خواستم اینجا وارد کنم و دسترسی داشته باشم به محیط ترمینال. در مورد نسخه اندروید هم همینطوریه. شما از طریق نرم افزار اندروید هم میتونین محیط CLI رو داشته باشین. حالا ما این یکی رو توضیح نمیدیم، خودتون میتونین از طریق گوشی موبایلتون چک کنین. محیط CLI یه محیط به اصطلاح سلسله مراتبیه و یه خوبی خیلی بزرگی که محیط CLI میکروتیک داره اینه که خیلی شبیه محیط وب فیک و یا محیط وین باکس هست. یعنی تمام اون سلسله مراتبی که اونجا رعایت شده اینجا هم مشابه همون سلسله مراتب رو دارین. مثلا شما توی وین باکس می‌خواستین IP ادرس ست کنین و روی یه دیوایسی میرفتین توی منوی IP پنجره ادرس رو باز می‌کردین، IP ادرستون اضافه می‌کردین. مشابه همون رو اینجا توی محیط CLI هم دارین. یعنی باید IP ادرس رو تایپ کنین، داخل اون محیط برین و کامندهای بعدیتون رو اونجا وارد کنین. یه سری نکاتی هم در مورد محیط CLI هست، اینکه شما شبیه اون چیزی که توی لینوکس دارین، اگر بخواین یک لول به عقب برگردین، وقتی که چند تا پنجره رفته باشین جلو و یا چند تا منو رفته باشین جلو، از دو نقطه استفاده میکنین. اگر بخواین یک دفعه تمام اینها رو برگردین به روت، از اسلش استفاده میکنین. مشابه اینو توی محیط لینوکس هم داریمش. چند تا نکته خیلی کاربردی در مورد محیط CLI بگیم که کار کردن با اونو برامون راحت تر کنه. نکته اول اینه که شما میتونید از علامت سوال استفاده کنین به عنوان هلپ تا کامنت ها رو توی هر قسمت از CLI به شما نشون بده. اینها رو بعد میریم با همدیگه چک میکنیم. میتونین از دکمه تب استفاده کنین تا کامنت ها رو براتون کامل کنه. شما لازم نیست همه کلمات رو کامل تایپ کنین. مثلا کلمه ادرس رو لازم نیست کامل تایپ کنین، اونقدری از این کلمه رو باید تایپ کنین که یونیک باشه. بعد از اون اگه بخواید مطمئن بشین که کلمه همون چیزی که مد نظر شماست، میتونین از تب استفاده کنین تا کامند کامل بشه. اگه دو تا تب رو بزنین،
و یه حرفی یا کلمه‌ای رو تایپ کرده باشین، لیست کامنت های موجود رو که با اون حرف شروع میشه رو به شما نشون میده. و اینکه اگر کامندی رو قبلا تایپ کرده باشین و بخواید دوباره اون کامند رو تکرار کنین، کافی از کلیدهای بالا پایین استفاده کنین تا دوباره به اون کامند دسترسی داشته باشین. بریم با هم دیگه این نکاتی که گفتیم رو مرور کنیم. من وارد نیو ترمینال روتر میکروتیک هم شدم، تو محیط CLI روتر میکروتیک هم هستم. میام نگاه میکنم من هر جایی که علامت سوال رو تایپ کنم به من میاد چیکار میکنه، لیست کامند هایی که اونجا وجود داره رو به من میگه. من الان توی روت بودم، اومدم علامت سوال رو تایپ کردم، اینا رو به من نشون داد. حالا اگه من IP رو تایپ کنم، فاصله و علامت سوال رو تایپ کنم، میاد لیست کامند هایی که زیر مجموعه IP باشه رو به من نشون میده. این شبیه مواردی هست که اینجا دارم، یعنی توی وین باکس IP این موارد به من نشون میده. مثلا نگاه کن اینجا من اکانتینگ دارم، ادرس دارم، توی این هم اکانتینگ دارم، ادرس دارم. کاملا شبیه همون چیزه، کاملا که نه، تا حد خیلی زیادی شبیه همون چیزی که توی وین باکس دارم من. حالا اگه من کلیک کردم IP ADD اینجا علامت سوال بگیرم، اومده حالا کل کامندا رو به من نشونه. من اگه تب بزنم ادرس رو برای من کامل میکنه. چرا؟ چون من ADD که تایپ کردم هیچ کلمه دیگه اینجا وجود نداره که با ADD شروع بشه. اگر A رو تایپ میکردم، شما اینجا میدونین که هم اکانتینگ، اینجا میبینین که هم کلمه اکانتینگ، هم ادرس و هم آرک با A شروع میشد. بیاین من امتحانش کنم اینو. من اگه بگم IP A دابل تپ کردم، یعنی دوبار پشت سر هم کلید تپ رو فشار دادم، اومد برای من گفت شما 3 تا کامند داری که با A شروع میشه، اکانتینگ، ادرس، آرپ. اما به محضی که من دی رو تایپ کنم، کدوم یکی از اینها با AD شروع میشه؟ ادرس. پس اگه من یه تپ که بزنم خودش ادرس رو برای من کامل میکنه. اگه اینتر بزنم رفتم وارد قسمت IP ادرس شدم. این مشابه اینه که شما توی وین باکس بهم بگین IP ادرس، وارد این پنجره بشین، یعنی این پنجره رو باز کرده باشین. حالا داخل این چه گزینه‌ای داریم؟ من روی این به علاوه که کلیک کنم، نگاه کنین روش موس رو که نگه می‌دارم میگه اد. کامندی هم که اینجا دارم علامت سوال من بزنم چی دارم؟ اد دارم. حالا من اینجا اگه اد رو کلیک می‌کردم روش چه فیلدهایی داشتم؟ ادرس داشتم، نتورک داشتم، اینترفیس. من اینجا میگم اد، علامت سوال میزنم، میگه ادرس بگو چیه، نتورک چیه و اینترفیس چیه. این موارد رو من اینجا دارم. مثل دکمه هم اینجا دارم، مثل دیزیبل و کامنت و این موارد که اونها رو هم اینجا به صورت کامندی برای من آورده. پس همینطور که میبینین محیط کامند لاین میکروتیک خیلی شبیه اون چیزی که ما تو وین باکس و یا وب فیگ داریم. حالا من اگه بخوام برگردم یه لول به عقب، روی 2 نقطه کلیک میکنم، دوباره برمیگردم تو ادرس. اگه بخوام برگردم توی روت، اسلش رو تایپ میکنم. تو این قسمت ما یه لابراتوار داریم که از ما خواسته شده از طریق CLI به روترمون دسترسی پیدا کنیم و IP ادرس اون رو ببینیم. ما دوباره به محیط CLI اون برمیگردیم، میایم میریم توی همون IP ادرس، لیست کامند ها رو نگاه میکنیم ببینیم چه کامندهایی داریم. نگاه میکنیم یک کامند داریم به اسم print، میشه print values of item، print values of item properties. میام اینجا print رو تایپ میکنم، نگاه میکنم اینم IP ادرس منو نشون داد، گفته ایندکسش 0، خود IP ادرس هستن 92.1/24. چیزی هست که توی تمرینات قبلی انجام دادیم. نتورک آیدیش اینه، روی اینترفیس اتر 2 که متصل به PC من هستش ست شده. پس خیلی راحت ما تونستیم IP ادرسی که ست کردیم و از طریق CLI ببینیم. پس کاری که ما کردیم این بود که رفتیم توی محیط CLI IP ادرس پرینت رو تایپ کردیم. شما هم میتونین بعد از اینکه IP ادرس رو تایپ کردین اینتر بزنین و اونجا پرینت رو تایپ کنین، و یا اینکه میتونین کل کامند رو یک دفعه تایپ کنین، بنویسین IP ادرس پرینت، باز هم همون نتیجه رو به شما میده. IP ادرسی که ست کرده بودین رو به شما نشون میده.
حالا اینجا ما به اشتباه 192.168.2.2 نوشتیم که 192.168.2.1 هست در واقع. یه پیکربندی خیلی ساده‌ای که تو روتر میکروتیک داریم اما خیلی مهمم هست، اون انتخاب اسم برای روترمونه. وقتی شما اسم روترتون رو تغییر میدین، این اسم توی چند جا به شما نمایش داده میشه. اسم روترهای میکروتیک همشون به صورت پیش‌فرض میکروتیک گذاشته شده. بهتره که شما این اسم رو عوض کنین و متناسب با شرایط خودتون، جایی که اون دیوایس قرار گرفته، استفاده‌ای که داره ازش میشه، اسم این روتر رو یه چیز با معنا بذارین. اصطلاحاً میگن یک نیمینگ کانونشن داشته باشین، یعنی یه فرمتی برای نامگذاری تجهیزاتتون داشته باشین و از همون فرمت پیروی کنین. مخصوصا اگه تجهیزاتتون زیاد باشه، این میتونه خیلی کمکتون کنه. مثلا یه قسمتی از نیمینگ کانونشن شما میتونه این باشه که مکان فیزیکی اون دیوایس رو توی اسمش بگنجونید. توی یه آزمایشی داریم ما اینجا که میخوایم اسم دیوایسمون رو عوض کنیم. میخوایم اسم دیوایسمون از میکروتیک تغییر بدیم، اسمش رو بذاریم هوم آندرلاین روتر و بعد نگاه کنیم ببینیم این اسم توی چه جاهایی نمایش داده میشه. بریم ما هم دیگه این آزمایش رو انجام بدیم. میام اینجا، میرم تو قسمت سیستم آیدنتیتی. سیستم آیدنتیتی رو باز میکنم. اینجا اسم پیش‌فرض میکروتیک هستش. من قرار شد که اینو بذارم هوم آندرلاین روتر. روی اپلای یا روی اوکی کلیک میکنم. اگه نگاه کنیم ما قبلا هم اشاره کردیم داخل پرانتز این بالا قبلا نوشته شد میکروتیک که گفتیم اسم دیوایسه. حالا این تغییر نام پیدا کرد به هوم آندرلاین روتر. اگر من یه نیو ترمینال رو باز کنم، قبلا اینجا می نوشت ادمین ادساین میکروتیک، حالا شد ادمین ادساین هوم روتر. پس این اسم چند جا به من نمایش داده شد. اگر من بیام وین باکس رو دوباره باز کنم، اگه نگاه کنین تو قسمت آیدنتیتی اینجا هم میاد به من نشون میده آیدنتیتی هوم آندرلاین روتر. چند جای دیگه هم هست، ما الان به چند جا اشاره کردیم که این نشون داده میشه و چند جای دیگه هم هست که این آیدنتیتی روتر نمایش داده میشه. اگر ما بخوایم آیدنتیتی روتر رو از طریق CLI هم ببینیم، توی وین باکس دیدیم که توی سیستم آیدنتیتی بود، سیستم آیدنتیتی، میریم این داخل میگیم پرینت، اومد گفت نیم چیه، هوم آندرلاین روتر یا هوم آندرلاین روتر. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.